بهرام چوبی از متخصصین حوزه پایگاه داده به واسطه حضور در یک شرکت دانش بنیان وارد برخی پروژه‌های حساس و مخابراتی کشور شده بود. ماجرای ارتباط او با موساد زمانی که برای شرکت در یک دوره تخصصی به یکی از کشورهای حاشیه خلیج فارس رفته بود آغاز شد، وقتی که آنجا توسط موساد نشان می شود. پس از مدتی افسر موساد در پوشش شرکتی تحت عنوان ESMI با چوبی تماس گرفته و از وی برای فعالیت در حوزه پروژه‌های دیتابیس دعوت به همکاری می‌کند. چوبی ابتدا توسط یکی از افسران موساد به نام وینچنزو به ارمنستان دعوت می‌شود، اما بعد از مدتی محل ملاقات به هندوستان تغییر و در این کشور با افسر موساد دیدار می‌کند. من با وینچنزو صحبت کردم، گفتم یکی از دوستام هم هست که ما با هم کار می‌کنیم تو ایران، میخواد که من با اونم هماهنگ کنم ببینم اگر بشه با هم بیایم یا نه. خب این من یکم توی رو درواسی میمونم، به قول معروف رزومه شما دیده از شما خیلی خوشش اومده بود. من اینو میخوام انتخاب بکنم، میدونی چی بگم؟ متوجه شدی؟ آره متوجه شدم. ولی به نظر من ترجیح میدن یا بتونی تنها بیای شاید بهتر باشه. پس از مدتی به چوبی مأموریت میدهند برای ارتقاء توانایی‌های فردی و تخصصی برای جاسوسی در کلاس‌های آموزش فنی در ایرلند شرکت کند. حضور 45 روزه بهرام چوبی اصل در ایرلند همراه بود با ملاقات‌های اطلاعاتی متعدد، ایجاد دسترسی به سیستم‌های دیتا سنتر دستگاه‌های مختلف، ارتباط با شرکت‌های تخصصی فعال در زمینه تجهیزات الکترونیکی و پایگاه داده، ارتباط با پروژه‌های حساس و زیرساختی، ارتباط با افراد و اشخاص برجسته و توانمند در حوزه پایگاه داده، کسب بانک اطلاعاتی و ایجاد رخنه در مراکز دیتا سنتر ایران بخشی از مأموریت‌های او بود که بابت آنها حق مأموریت و پاداش دریافت می‌کرد. چوبی به 9 کشور با پوشش‌های مختلفی که موساد برای سفرهای متعددش فراهم می‌کرد سفر می‌کند. اوکی، ببینید کی میتونیم منو تو صحبت کنیم خانها؟ میتونیم پنجشنبه ساعت 11 شب صحبت کنیم. امشب 11 من از روی خواهش میکنم برای قرارداد بلغارستان بفرستین، فقط برای پوششه. اوکی؟ باش. چوبی همچنان قرار بود با کمک افسر موساد به صورت مستقیم یا با واسطه تجهیزات معیوب یا آلوده را به کشور وارد کند برای اخلال در چرخه فعالیت برخی حوزه‌های حساس مانند برخی از خرابکاری‌های گذشته در صنعت هسته‌ای کشور. چوبی حالا به مانند بابک شهبازی که او هم دسترسی به زیرساخت‌های فنی کشور را داشت به دار مجازات آویخته شد. سید محسن حسینی، خبرگزاری صدا و سیما.